سلام. امروز اومدم بازار دستفروش‌های شوش توی کلان شهر تهران. یه بازاریه که پر بیشتر وسایل آشپزخونه و ابزارهای آشپزخونه و وسایل خونه است. حالا سفال و نمیدونم بشقاب و اینجور چیزا. بریم ببینیم بازار شوشو که فوق‌العاده شلوغ و خیلی بازار پر رونقیه. دمتون گرم. سابسکرایب یادتون نره. آقا این چه قیمته؟ 2 تومن. آره؟ اینا کار کجاست؟ اینا چوباش خارجیه، خودش ایرانیه ولی صادراتیه. آها. اینجا هستش اینا 1850 1950 2305 اونا 2 طبقه است اینا 1 طبقه یعنی یه سری گیلاس اونا 2 سری گیلاس مثل اینکه 2 سری گیلاس. آره خیلی خوشگله. دست در نکنه. اندازه گرفت میدونه اصلا نبود یادم بگم من قیمتم رو قیمت خودم مطمئنم. ها؟ کارو میزو تو دم کو میزو تو سرویس جایزه تخفیف 15% همکف نمایندگی لیوان.
بازارهای مرزی میندازه، حالا مثلا مثل بازار آستاری یا مثلا بازارهای جنوب کشور. خیلی باحاله توی تهران همچین جایی. سلام، خوبین؟ سلام، قربونت برم. قربونه، سلامت باشی. چه خبر؟ سلامت باشی. خوش میگذره؟ کاسبی خوبه؟ نه؟ چرا؟ اینقدر شلوغه دیگه. به این شلوغی. وقتی مردم پول نهرن شلوغ باشه. چه فایده داره؟ تلویزیون پخش نکنه آبرومون بره. نه بابا. نه بابا، یادگاری برای خودم میگه. یه بار این کارو کردن آقا من. آره. زجال کنیم دیگه از ریشه میزنن. برای همین گفتی بیا اینجا، آره؟ آها، میگم. خیلی قربونه. اهل کجایی؟ ما بیرجند. خیلی سلامت باشی. قربونه. خوشحال شدم. من تهران گردی؟ آره، دوری بزنی. عزیز منی. فعلا قربونت، سلامت باشی. ترکا خیلی هم آدمای دوست داشتنی. زنده باش. میام ولی کجا بریم؟ جعبه الان ما تو جشنواره ایم. خوب موقعی اومدیم خرید. همه تخفیف رمز بیا بودش پیدا نمیدون رنگش هم اونم آفتاب نکنیم یعنی ببریم بزنیم شما بیا.
میلیون مورد قیمت داره 8 سال دیگه خدا رو این دلم با آقا میلاد گل از یه جا آویز نشده خانم در اتفاق از آخری شدیم های بزرگشویی چه کاره بشی؟ دیگه خدا شاهده نمیخواد اون 180 متر میزنم اون گفتم تو 20 متر از اینجا بکنم آخه اینجا نامنصب جان مادر زنم دارم عرضه میرم آبجیا بیا نگاه بزن آبجی آفرا نکن دیگه خانم عرجی سفره چند تا میخواد؟ 10 بده بعد خب یه دونه از این فرنچ پرس ها میخوام بگیرم. چه قیمت گفتی داداش؟ 120 تومن 120 هزار تومن. یه دونه از اینا برای دمنوش گرفتم 120 تومن. بریم باهاش دمنوش بکنیم. فنجونای اینا هم خیلی بامزه‌ان. چه قیمته نزده؟ صاحبش هم نیست. مثلا پولوپولی این کار
Değilim ondan ama. یه قیمت میدی؟ دارم فیلمم میگیرم. 140 خب 160 250 250 380 اینا جنسش چیه اینا؟ دستش سیل سایت زمان خب این بود از ویدیوی بازار دستفروش های شوش. خیلی خودم دوست داشتم، خیلی بازار قشنگی بود. منتها اینکه علاوه قیمت ها مثلا همون فرنچ پرسی که گرفتم یه جا 250 میداد، همون بود دقیقا، همون مارک بود، همون سایز بود. یه جا هم نصف قیمت گرفتم، 120 دینا گرفتم. در کل خودم خیلی دوست داشتم. امیدوارم شما خوشتون اومده باشه و با سابسکرایب کردن بهم انرژی بدید. دمتون هم گرم. زنده باشید و فعلا خداحافظ.